امروز داشتم آیپد رو نگاه میکردم بین گیم پلی، یه دونه گیم پلی دیدم اصلا اوف نگم براتون، خیلی بالا بود، اصلا قدیمی بود، نمیدونم چرا اینو تا الان نذاشته بودم. رفتم نگاه کردم 30-40 تا کیل آلکاتراز، گیم پلی خدا، دو تا اتچمنت گاد، AK-117 و فنک. این ویدیو رو ببین که میخوام بتره کنی. بچه چطورید؟ همونجوری که بهتون گفتم همینجوری داشتم گیم پلی هامو نگاه میکردم، به یه دونه گیم پلی خوردم، دیدم یا خدا اینو من چرا اصلا نذاشته بودم براتون، اینقدری که این گیم پلی خفنه. 30-40 تا بودن فکر کنم 30 تا کیل داخل آلکاتراز پر نکته، یعنی من گفتم اگه اینو نذارم در حقتون نامردی کردم، اینقدر که نکته هاش زیاده. حالا شاید قدیمی باشه، گانای رو زمینش فرق کنه، یا مثلا یکم بالا پایین گان داشته باشه، ولی تو نکته ها که تفاوت ایجاد نمیکنه، درسته؟ اولی رو با چاپر کیل گرفتیم، فقط دیدی چقدر زیبا اینجا اصلا هیچ. آها بچه دقت کنید، اتچمنت توی ویدیو اون زمانی که با گان خیلی حال کردم براتون میذارم. آره اتچمنت داخل ویدیو، نرو آخر ویدیو، همچین چیزی خبرش نیست که بخوایی یه سره بری آخر ویدیو اتچمنت برداری بری خونتون، همچین چیزی نداریم ما اینجا. فعلا برو لابی. نه رفت لابیش کنم. 4 تا کیل، 5 تا کیل، بات مات همش برا من. چقدرم بات اینجا زیاد بود. فعلا به جای قشنگش نمیرسیم. ببینید قشنگ گرمتون میکنم تا برسیم به اون نقطه که قشنگ به اوج برسید. چاپر چقدر خفن بود. ببینید دمیجش 24-24، همینجوری 24-24 داره دمیج میده. نمیدونم چون حالا فایر ریتش بالا یا چی، نمیدونم. 117 رو بده که فعلا 117 رو زمینه، ولی خب ما از دراپ مونو میکشم. اینجا یه دونه نه بود، این شماره دو اصافت میخواست کلی منو بدوزده. برو خونه تون. بچه ها ببینید حالا چه آلکاتراز چه آیسولیتد اینو دقت کنید، من انقدر بدم میاد داخل بازی، حالا رفیقای خودم بعضیا میگن بریم ایزو بزنیم، ایزو چه کوفتیه، آیسولیتد اسمش، یا بگو آیسو بریم آیسو بزنیم، ایزو چه سمیه، منو فشاری میکنید. چه آیسولیتد چه آلکاتراز، مهمترین نکته بی صحابی که خیلی ها اشتباه میکنن و انجام نمیدن اینه که عجله میکنن. اینجا رو ببینید، سولو اسکواد رو ببین، یه کیل گرفتم، دمیج میخوام آرمور بزنم، یکی اومد آرمور رو بیخیال، بابا آرمور کیه، کابر رو گرفتم، بدشانسی مکانیکش هم آمد، اصلا اشکال نداره، فول نمیکنیم، عجله میکنیم، آرمور هم بیخیال، خداحافظ، برو تو در دیوار. نرفتن لابی؟ نه دیگه بپیچیم بهتره، ریسک نکنیم، گیم پلی خراب نکنیم، آرمور رو فعلا بزنیم. دقت کردی؟ کاور رو گرفتم، آرمور آنچنان مهم نیست، تو 3 ساعت بخوای آرمور رو بزنی و 100% هم میمیره دیگه، چیز خاصی نداره. اون وسط تو آرمور رو بزنی اونم یاد میزن زیر. سطح کیلو ببینید، حواس 6 دانگ، هم اینور هم بکم هم چپ راست، اصلا هیچ جوره نمیتونن بخوان بیان بکم. ببین الان اومدن بکم، این خداحافظ، اصلا بات میخواد باشه، من کارم رو انجام میدم، اصلا مهم نیست میخواد بات باشه میخواد پلیر باشه، اون سطح ریاکشن مغزیمو دارم نشون میدم دیگه. فعلا 20 دونه کیل داشتم، اینو میگفتم نکته ای که خیلی ها اشتباه میکنن و انجام نمیدن، عجله توی فایته، اصلا نباید عجله کنید. این از اتچمنت فنک، هیچ بحثی راجع به این اتچمنت نیست، اتچمنت هایی که من بهتون میدم با چجوری بهتون بگم، تستق واقعا زیاد و نتیجه‌گیری خیلی خفن، استفاده کنید لذت ببرید. میبینید دیگه داخل این مچ با این فنک چی کار میکنم، همه رو پس کردنی خور از دم. اولی بیاد اینجا، خداحافظ.
آره تو فایتو عجله نکن اول، نگو برم این کیلو بزنم یارم نزنه من بزنم فلان بسار، همچین چیزی نباید باشه. عجله کنی خداحافظ، همونجا خودتو چال کن و ادامه بازی رو از اسپکت رفیقات ببین. فشاری هم که میخوری آره رو اعصاب تاثیر میذاره عزیزم. بعدش هم یه کاور ریز تو همیشه داشته باش، حالا میخواد یه دونه درخت باشه، حالا هر کوفت و زهرماری که باشه فنکو ببین. یا الله واه یک ثانیه مونده بود، دقت کردی؟ اون من که دیدم نمیاد راست داره میاد، اون اسلاید ریزی که پشت دیوار و این اسکل چیز ببخشید این دوست عزیزمون فکر کرد که آره من رفتم تو باقالیا، همچین چیزی نداری. من دیدم رفتم و فکر کنم من ندیدمش، دوباره برگشتم خدا بود. و فنکی که داره می نوازه، و فنکی که اعصاب معصاب نداره. ایم با ایم بدون ایم، بک جلو این بر انمی ها کجا سنشتکی. ببینید با بات من که مشخص بود باته از سیس تیر زدنش، درسته دمیجمون هم کرد، ولی باز من اسلاید و جامپ هم زدم، برای خودم انجام دادم. بات و انمی هیچ فرقی نداره برای من، برای خودتو بکن، مهارت خودتو زیاد کن. حالا میخواد بات باشه میخواد لیر باشه، داری تمرینتو بکن، تمرینتو بکن. منو عصبی میکنی. 27 دونه کیل. لذت بردید یا نه از فنک؟ نه میخوام بدونم لذت بردی یا نه. ادیبدا بده بیاد و اتچمنت زیبای صدایی بده که چند تا ویدیو هی پشت سرم دارم براتون میزنم. از این بعد همینجوریه بچه ها، گانایی که استفاده میکنم بهترین اتچمنتشون داخل ویدیو قرار میگیره دیگه، شما هم یه استفاده خیلی خوبی از این ویدیو ببرید. علاوه بر اینکه نکته های خیلی خوبیتون میگم، حالا اتچمنت هم بدم دیگه. یه نفر اون بالا، 8 نفر موندن، 3 نفر که خودمونیم، 5 نفر. کلاس 3 رو دیدی؟ خیلی اینجا اصلا از نید، اگه نید داشته باشن که هیچ، اون نید معمولی رو میندازن، کلاس 3 استفاده نمیکنن. کلاس 3 خب بنداز اون بالا بچسبه به اون برجه، میفته پایین، هر کی اون بالا باشه دیگه خداحافظ، یا میمیره یا میپره پایین به دیار باقی میشون. آروم و قرار نداره این بازی. ببین لند کرد، صدای لندو شنیدم، اگه بره میگشتم همونجا میزد زیر گوشم و بازی رو واسه من تمام میکرد، و فشاری که این ویدیو و گیم پلی از دست میرفت یک جوره بر نمیگشت. صدای لند رو شنیدم، ایم و بیخیال شدیم و همون رو زدیم. یه نفر، وای من یعنی چرا اینقدر خوبه؟ میترسم خدایی، بر میدارید کم بردارید، اگر من تو مچ بودم مچه من بر ندارید، من فشاری نکن، با اتچمنت خودم به خودم نزنید. شوخی میکنم بچه ها، استفاده کنید، تو مچ هم بودیم با هم دیگه فایت میدیم، خیلی زیبا از بازی لذت میبریم بدون فوش، بدون درگیری های خاص. آخرین نفر اون بالا باید برای من بشه تا این ویدیو بشه 30 تا دونه کیل. اگه این اتفاق نیفته میام جلو درتون پارت میدم. خب تو که اون بالایی اسنایپ منو بده، یه نگاهی خداحافظ تموم شد. حالا دسپرادو هم داره بذار ایموت خندیدن هم. خلاصه که امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین، نکته هایی که بهتون میگم رو دقت کنید، این نکته ها رو هیچ کس و هیچ کجا بهتون نمیگن. دمتون گرم که این ویدیو رو نگاه کردی، لایک ساب یادت نره، تا ویدیو بعدی فعلا.